Jibo ditna bashtir telefona khwa bizivirinin. Please rotate your phone for a better view and experience. روز 26 دی ماه 1403 هستش. حدود ساعت 10 صبح به ما خبر دادن که یک دستگاه هواپیما در روستای هندوان پردسر روی بخش کوچه اصفهان سقوط کرده. بلافاصله به محل اعزام شدیم. نیروهای امدادی، نیروهای انتظامی و نظامی هم آمدند و همینطور که ملاحظه می‌کنید متاسفانه هواپیما کاملا متلاشی شده و در حال جستجو هستند که کسانی که به هر حال خلبان یا احیانا افرادی که داخل بودن هم شناسایی بشن که تا اینجا متاسفانه پیدا نیست. مردم به این سمت دارن میان و همچنان که مشاهده میکنید این قطعات هواپیما هست که متلاشی شده متاسفانه.